دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. من منیره هستم. به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. امروز در خدمتتونم با آموزش یه مدل سالاد ماکارونی بسیار خوشمزه که امیدوارم درست کنین و لذت ببرید. مواد اولیه: ماکارونی یه بسته 500 گرمی، کالباس 385 گرم، خیارشور 185 گرم، جعفری به مقدار لازم، ذرت 5 قاشق غذاخوری و سس مایونزم به مقدار لازم. خب من حالا کالباسامو شروع میکنم به ریز کردن و کالباسامو نه زیاد درشت نه زیاد ریز، سایز متوسط ریزشون میکنم و من اینجا از کالباس قاشق مرغ استفاده کردم که برای سالاد ماکارونی از کالباس قاشق مرغ استفاده بکنید خیلی خیلی خوشمزه میشه. خب کالباسامو ریز کردم، ریختم داخل ظرف و حالا ذرت رو بهش اضافه میکنم و میرم سراغ خرد کردن خیارشورا. خیارشورا رو هم تقریبا متوسط ریزشون میکنم. اینا هم حالت حتما باید نگینی ریز کنیم. خب من خیارشورا رو هم ریز کردم و میریزمشون داخل ظرفم و حالا شروع میکنم به خرد کردن جعفری. جعفری رو باید کاملا خردشون کنین، حالت ریز باشه. من اینجا از یک دسته جعفری استفاده کردم ولی میریزم داخل سالاد ماکارونی به مقداری که نیاز باشه رو استفاده میکنم. خب جعفری‌ها رو هم ریز کردم، میریزم داخل ظرف و حالا یه قابلمه گذاشتم روی گاز، آبش جوش اومد
2 قاشق غذاخوری بهش نمک بزنید و بعدم 3 قاشق غذاخوری روغن بهش اضافه کنید و بعد ماکارونی‌ها رو بریزید داخلش. من اینجا 3 قاشق غذاخوری روغن رو ریختم و حالا بهش ماکارونی‌ها رو اضافه میکنم. وزیر شعله‌م هم زیاده و ماکارونی رو هم میذارم تا ماکارونی پخته بشه. نباید بذارید ماکارونیتون زیاد له بشه یا اینکه خیلی زود بردارید و دونه دار باشه. خب ماکارونی من پخته شد. من ماکارونیمو آبکش کردم. به هیچ عنوان رو ماکارونیتون رو آب نریزید. وقتی ریختید داخل سبد تون هم بزنید تا ماکارونیتون سرد بشه و بعد من موادی که ریز کرده بودم رو بهش اضافه میکنم و کمی هم میزنم خنک‌تر بشه و بعد سس رو اضافه میکنم. ممنونم از اینکه همراه من بودید و ممنون از اینکه همیشه منو حمایت کردید و ممنون میشم که منو به دوستان خودتون معرفی کنید و کانال منو سابسکرایب کنید. خب من اینجا تقریبا 8 قاشق غذاخوری سس بهش اضافه کردم و هم میزنم و بعد از اینکه کاملا مخلوط شد بهش من فقط فلفل سیاه و نمک اضافه کردم. ببینید اینجا فلفل سیاه رو اضافه میکنم و بعد نمک. این سالاد به هیچ عنوان ادویه مخصوصی نداره ولی یه سالاد بسیار بسیار خوشمزه. امیدوارم که درست کنین و از خوردنش لذت ببرید. تا آموزش های بعدی خدایا رو نگهدارتون.